درس چهارم رو با هم شروع میکنیم. 3 تا درس حالا با هم دیگه اومدیم جلو، کلمه های زیادی رو یاد گرفتیم و بعضی سوال ها رو هم میتونیم حالا بپرسیم. داستان موش صحراییمون با موش شهریمون ببینیم به کجا میخواد بکشه. حالا که رسیدن به اینجا، موش صحرایی سم شروع میکنه سوال کردن از موش شهری سالی که بین شهر چجور جاییه. این داستان راجب شهر و روستا هستش. به روستا یا حوالی روستا میگن country و به شهر میگن city. وقتی که سم از سالی میخواد بپرسه کجا زندگی میکنه، بهش میگه where do you live. خیلی آروم آروم میخونم تا بتونید اون رو متوجه بشید. where do you live. Where do you live. Where do you live. کجا زندگی میکنی؟ Where do you live. کجا زندگی میکنی؟ و سالی میگه I live in the city. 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 من تو شهر زندگی میکنم. city به شهر میگن. Look at the buildings. ساختمون رو میگن buildings، مخصوصا ساختمونای بزرگ. Look at the buildings. به ساختمونا نگاه کن. داره عکس شهر رو نشون میده به سم. Look at the buildings. به ساختمون ها نگاه کن. بعد سم میگه Well, I live in the country. خب من در دهات زندگی میکنم. Come with me. با من بیا. و سالی میگه اوکی میام. Well خب. I live in the country. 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 من توی ده زندگی میکنم. I live in کرج. من تو کرج زندگی میکنم. I live in تهران. من تو تهران زندگی میکنم. I live in همدان. من تو همدان زندگی میکنم. I live in New York. من تو نیویورک زندگی میکنم. I live in Texas. من تو تگزاس زندگی میکنم. I live in California. من تو کالیفرنیا زندگی میکنم. Come with me. با من بیا. Come with me. با من بیا. Come with me. Come with me. Come with me. با من بیا. اوکی باشه. بعد اینها با همدیگه میرن که روستا رو سالی ببینه. خب بیایید اینجا سوالا رو ببینیم. کن از انا سوال میکنه Where do you live. Where do you live. Where do you live. کجا زندگی میکنی؟ Where do you live. I live in New York. من تو نیویورک زندگی میکنم. I live in New York. من تو نیویورک زندگی میکنم. از ژاپنیا بپرسیم Where do you live. Where do you live. Where do you live. I live in Tokyo. I live in Tokyo. من تو توکیو زندگی میکنم. I live in Mexico City. I live in Mexico City. من تو مکزیکو سیتی زندگی میکنم. I live in Taipei. I live in Taipei. من تو تایپه زندگی میکنم. حالا شما از هم دیگه بپرسید کجا زندگی میکنید. Where do you live. Where do you live. کجا زندگی میکنی. I live in New York. من تو نیویورک زندگی میکنم. I live in Los Angeles. من تو لس آنجلس زندگی میکنم و همینطور سالهای دیگه. حالا که اینها رو یاد گرفتیم، یک آواز رو با هم دیگه گوش بدیم و اون رو تمرین بکنیم. Where do you live? I live in the city. Where do you live? In the city too.
I live in the country. Where do you live? In the country too. Listen and sing. Where do you live? I live in the city. Where do you live? In the city too. Where do you live? I live in the country. Where do you live? In the country too. بسیار خوب. حالا که این آواز قشنگ رو شنیدیم، بریم سر وقت ادامه درس ببینیم اینجا دیگه چه چیزهایی داریم. بیایید با همدیگه تمرین بکنیم. حالا میخوایم بپرسیم که اون آدم کجا زندگی میکنه، اون دختر کجا زندگی میکنه، اون پسر کجا زندگی میکنه. خاطرتون هست برای دختر چی استفاده میکردیم؟ she. برای پسر چی استفاده میکردیم؟ he. Where does he live? Where does he live? اون پسر کجا زندگی میکنه؟ Where does she live? Where does she live? اون دختر کجا زندگی میکنه؟ کاملا حفظش بکنید. Where does he live? اون پسر کجا زندگی میکنه؟ Where does she live? اون پسر کجا زندگی میکنه؟ اون دختر کجا زندگی میکنه؟ حالا سوال میکنیم، از آنا میپرسیم Where does she live? اون دختر کجا زندگی میکنه؟ این دختر رو نشون میده، سالی رو نشون میده. Where does she live? کجا زندگی میکنه اون دختر؟ انا جواب میده She lives in the city. She lives in the city. اون تو شهر زندگی میکنه. Where does he live? Where does he live? اون پسر کجا زندگی میکنه؟ کدوم پسر؟ سم رو میگه. He lives in the country. He lives in the country. توی ده زندگی میکنه. Country. Country. توی ده زندگی میکنه. خیلی خوب. حالا که اینها رو یاد گرفتیم و چیزهای خیلی ساده ای هم بودن، بریم دوباره تمرین بکنیم تا همینجوری تو ذهنمون بمونه. اول از پسرها میپرسیم. راجع به پسر میخوایم سوال کنیم، چی میگیم؟ he اون پسر میشه. اون پسر میشه he. Where does he live? اون پسر کجا زندگی میکنه؟ He lives in Bogota. He lives in Bogota. اون یکی پسر کجا زندگی میکنه؟ Where does he live? Where does he live? He lives in London. He lives in London. He lives in London. He lives in Taipei. He lives in Taipei. خب راجبون دختر سوال کنیم. Where does she live? Where does she live? She lives in New York. She lives in New York. راجب این دختر سوال کنیم. Where does she live? کجا زندگی میکنه؟ She lives in Tokyo. She lives in Tokyo. راجب دختر بعدی. Where does she live? کجا زندگی میکنه؟ She lives in Mexico City. She lives in Mexico City. خیلی خوب. میبینید که چقدر راحت هستش بفهمیم کی کجا زندگی میکنه؟ کافی که سوال بکنیم. بسیار خوب. ببینیم تو این تصویر چیزهای جدید وجود داره. اونها رو با انگلیسی بگیم چی هستن. دونه دونه شروع میکنیم و میگیم که به چی نگاه کن، به چی نگاه کن. Look at bus. Look at the bus. به اتوبوس نگاه کن. به اتوبوس تو انگلیسی میگن باس. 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 به اتوبوس میگن باس. Another bus. این هم یه اتوبوس دیگه. Another bus. Look at the bus. به اتوبوس نگاه کن. Look at the bus. به اتوبوس نگاه کن. و دوباره
سم تعجب میکنه، از تعجب میگه واو look at the cars، به ماشینا نگاه کن. look at the cars، ماشین چی میشه؟ کار. وقتی چند تا ماشین باشن چی بهش میگیم؟ cars. آخرش یه دونه سه میاریم. look at the cars، به ماشینا نگاه کن. خب ببینیم چه چیزایی دیگه اینجا وجود داره. تاکسی، تاکسی، اینجا تاکسی وجود داره. بعد دوچرخه هست، بایسیکل، بایسیکل، به دوچرخه میگن بایسیکل، بایسیکل. پس حفظ بکنیم این رو، دوچرخه میشه بایسیکل. چه چیزایی دیگه اینجا میبینیم؟ ساختمونا رو، building، building، یه ساختمون میشه building، چند تا ساختمون میشه buildings، buildings، چقدر ساختمون اینجا هستش؟ buildings، ساختمون میشه buildings، چند تا ساختمون buildings، یه ساختمون building. خیلی خوب، حالا که تو تصویر دیدیم اینها رو و یاد گرفتیم، یه چند لحظه این پایین رو نگاه میکنیم تا ببینیم چه چیزهایی وجود داره. به یه اتوبوس چی میگفتیم؟ درسته، باس، باس. و وقتی چند تا اتوبوس باشه یه دونه سه بعد آخرش بیاریم، باسز، باسز، یه دونه سه آخرش میاریم و میشه باسز، باسز. یه دونه ماشین چی میشه؟ کار. یه تک دونه ماشین رو میگیم کار، یا یک ماشین، one car، one car. وقتی که از یه ماشین بیشتر بشه دو تا ماشین، سه تا ماشین و خیلی زیاد، اون وقت بهش میگیم cars، cars. یادتون هست گفتم آخرش اسم بذارید؟ به همین راحتی جمع میبندیم اینها رو. یه دونه دوچرخه میشه bicycle، bicycle. نگید بایسیکل، بگید bicycle، bicycle. دقت بکنید توی تلفظ و با کلاس تلفظ بکنید. وقتی چند تا دوچرخه بشه میگیم bicycles، bicycles. حالا از شما سوال میکنم how many bicycles، how many bicycles، چند تا دوچرخه؟ شما چی جواب میدید؟ درسته، two bicycles، two bicycles، دو تا دوچرخه اینجا ما داریم میبینیم. این بالا how many taxis، چند تا تاکسی وجود داره این بالا؟ میگی two taxis، two taxis. خیلی خوب، حالا به یه ساختمون میگیم building، درسته. اگه چند تا ساختمون باشه چی بهش میگیم؟ آفرین، buildings، کاملا درسته. به یه تاکسی همون تاکسی میگیم. اگه چند تا باشه چی؟ تاکسیز، کاملا درسته. خب توی شهر یه عالم چراغ برق هم هست. به چراغ برق چی میگن؟ light، light. اگه چند تا چراغ برق باشه میشه چی؟ lights، lights، کاملا درست میگه. چند تا لایت اینجا میبینید؟ how many lights، how many lights. شما چی جواب میدید؟ three lights، درسته. one، two، three. سه تا لامپ اینجا دیده میشه. three lights، سه تا لامپ. خیلی خوب، بریم ببینیم باز چیزهای جدید اینجا وجود داره واسه یاد گرفتن. چقدر جالبه. هر چیزی که اینجا میخوایم بیاریم یه دونه حرف ا توش داره. ا، مثل انت، انت. به مورچه چی میگیم؟ انت، انت. انت زی، یادتونه کارتون مورچه‌ای به اسم زی یا The Scream of the Ants، فریاد مورچه ها، که یه فیلم سینماییه. انت، مورچه، انت. اینجا چی داریم؟ یه سیب. به سیب تو انگلیسی چی میگیم؟ اپل، اپل. نگید اپل، بگید اپل، اپل. خیلی قشنگه، تلفظای همتون خیلی خوب داره میشه. اینجا چی داریم؟ یه کلاه. از این کلاهایی که لبه دارن، جلوشون لبه داره، بهش میگیم کپ، کپ، کپ. به کلاه میگیم کپ. خیلی خوبه. کلمه بعدی چیه؟ چوب بیسبال. بهش میگیم بت،
بت. بت یه معنی دیگه هم داره. اگه گفتید بتمن یادتونه؟ مرد خفاشی. بت میشه یه جور خفاش. به یه جور خفاش میگن بت. پس علاوه بر اینکه معنی چوب بیسبال رو میده، به یه جور خفاش هم هست. پس بت میشه چوب بیسبال. بگ، یادتونه بگ قدیمیه، تکراریه. بگ. خب این حرفی که قرمز رنگ میبینید اینجا همیشه صدای ا داده توی این کلمات. جای دیگه ممکنه یه صدای دیگه ای بده، ولی اینجا صدای ا داده. این حرف A هستش. A حرف A که تو بیشتر جا صدای ا میده. خاطرتون هستش حرف G رو گفتیم بعضی جا صدای گ میده. حرف C رو گفتیم بعضی جا صدای ک میده. حرف A هم بعضی وقتا صدای ا میده. ببینید اینها یه مقداری با هم دیگه متفاوتن. حالا با حروفی که یاد گرفتیم تا الان میتونیم کلمه بسازیم. حرف C قبلا بلد بودیم. حرف A امروز یاد گرفتیم. حرف P از قبل بلد بودیم. هر کدوم از اینا چه صدایی میدادن؟ حرف C صدایی چی میداد؟ که. درسته. حرف A صدایی چی میداد؟ کاملا درسته. و حرف P صدای پ میداد. اگر که پ رو کنار هم بذاریم میشه کپ چی بود؟ همین کلاه رو بهش میگن کپ. آفرین. با کلماتی که با حرفهایی که تا الان یاد گرفتیم حالا میتونیم کلمه بسازیم. حرف B رو یادتون هست؟ صدای ب میداد. حرف A که صدای ا میده اینجا. و حرف T که صدای ت میده میشه بت. یعنی این چوب بیسبال. اگر حرف B رو داشته باشیم در کنارش حرف A رو بذاریم و آخرش حرف G رو بذاریم چه اتفاقی میفته؟ شما فکر کنید؟ درسته. حرف B صدای ب میده. حرف A صدای ا میده. و حرف G صدای گ میده. میشه بگ. میتونید حالا کلمه کت رو بنویسید؟ به معنی گربه. کلمه کت رو بنویسید. صدای که از کدوم حرف در می اومد؟ C. صدای ا از کدوم حرف در می اومد؟ A. و صدای تی از کدوم حرف در می اومد؟ T. کت. میبینید ما با حرفایی که از قبل یاد گرفتیم حالا میتونیم بیایم کلمه بسازیم و از اونها یاد بگیریم. خیلی خوب. حالا اگه ازتون بپرسم این کلماتی که میگم کدوم عکس هستن میتونید جواب بدید؟ اولیش راحت بوده. بایسیکل دوچرخه بوده. کنار بایسیکل چی میبینید؟ تاکسی. کاملا درسته. تاکسی رو شما دیدید. حالا توی این تصویر شماره 2 اگه بهتون بگم کار کدوم هست چی جواب میدید؟ کار آخرش ر داره. رش رو قشنگ تلفظ کنید تا با کلاس باشید. کار کدومش هستش؟ درسته. تصویر سمت راست کار هستش. تصویر سمت چپ چیه؟ باس. کاملا درسته. حالا اینجا دیگه خیلی راحته. تاکسی رو که قبل داشتیم این هم که کاره. پس سمت راست کار، سمت چپ تاکسی. اگه توی این سمت راست ازتون بپرسم لایت کدومو میگید؟ لایت راست یا چپ؟ لایت. درسته. تصویر سمت راست لایت هستش. تصویر سمت چپ چی هستش؟ یه ساختمونه. بیلدینگ. کاملا درسته. بیلدینگ. خیلی خوب. حالا اگه این پایین بگم باس کدومه، شما کدومو جواب میدید؟ یه دونه اتوبوس یا دو تا اتوبوس؟ باس. یه دونه اتوبوس، چون آخرشون 3 اضافه رو نداریم. اگر 2 تا اتوبوس بود یا چند تا اتوبوس بود میگفتیم باسز. درسته؟ آفرین. اگه بگم بایسیکلز کدومو جواب میدید؟ بایسیکلز راست یا چپ؟ بایسیکلز. درسته. بایسیکلز سمت راسته. بایسیکل تنهایی سمت چپ است. در تصویر پایین انت کدومه؟ سمت راست یا چپ؟ انت.
ant به مورچه میگن. ant زی یادتون باشه کارتون مورچه‌ای به اسم زی، کارتون خیلی قشنگی بود. سمت راست چی داریم؟ اپل. درسته، اپل. خب تو این یکی تصویر نگاه کنیم ببینیم چه چیزی وجود داره. اگه ازتون بپرسم کپ کدومه چی میگید؟ کپ. کپ راست یا چپ؟ کپ. درسته، کلاه رو بهش میگن کپ. خیلی عالیه، آموزشتون واقعا خوب داره پیش میره. حالا که اینها رو یاد گرفتیم بیایید تو این بازی فضایی ببینیم سالی و سم به کدوم سمت میرن. هر کدوم یه طرف داره میرن. سمت سالی رو نگاه کنید. اولین چیزی که میبینید چی هستش؟ کار. خیلی خوبه. اگه به دومین تصویر برسه چی بهش میگه؟ کپ. چند تا کپ؟ How many caps? One cap. آفرین. What is this? Two bicycles. آفرین. What is this? Two bicycles. What is this? What is this? This is a bus. This is a bus. What are these? What are these? اینها چیان؟ These are lights. آفرین. و در نهایت we can see the moon. Moon. به ماه میگن moon. ببینیم سم از این ور به کجا میرسه. What does Sam see? Sam sees two buses. Two buses. And after that, there is a bat. There is a bat. And after that, two taxis. Two taxis. And after that, a building. A building. One building. A building. One building. And next thing, three bicycles. He sees three bicycles. خب به راحتی متوجه شدیم که این کلمات چی هستش. تعجب میکنن، هی میگن که اینو نگاه کن، اونو نگاه کن. اگه سالی برسه به اینجا و این اتوبوس رو ببینه تعجب کنه چی بهش میگه؟ میگه Look at the bus. Look at the bus. به این اتوبوس نگاه کن. اگه به اینجا برسه چی میگه؟ میگه Look at the lights. Look at the lights. به لامپا نگاه کن. خیلی خوبه. خیلی خوبه. حالا که اینها رو یاد گرفتیم یه دوره بکنیم، ریویو بکنیم درس 3 و 4 رو و ببینیم اونجا چه چیزهایی وجود دارن. خب من ازتون سوال میکنم و شما بگید چی کجا هستش. تاکسی. درسته، تاکسی اینجا یه تصویر هستش. ازتون حالا یه سوال دیگه میکنم. بگ. پیداش کردید بگ رو؟ درسته، بگ اینجا یه تصویر هستش. من دورشو خط میکشم. حالا ازتون میپرسم انت کجاست؟ انت چند تا مورچه شد؟ انت یه مورچه میشد؟ انت. درسته، مورچه ها اینجا هستن. بشماری ببینید چند تا مورچه هست. 1 2 3 4 5 6 7 ants. 7 ants. خب حالا سوال بعدی رو میپرسم ازتون. caps. caps کجان؟ درسته، 2 تا اینجا کپ میبینیم که میشه caps. و آخرین سوال ازتون میپرسم. candies. candies شکلات ها کجان؟ درسته، candies یا عالم شکلات اینجا هستش. خب این طرف ازتون سوال میکنم. candles. candles اگه گفتید candles کجاست؟ درسته، candles مجموعه شمعها اینجا هستن. بشماریم ببینیم چند تا شمع داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8. There are 8 candles. 8 candles. 8 candles. خیلی خوب. حالا اگه ازتون سوال کنم Where is the cat? Where is the cat? شما چی میگید؟ cat. cat کجاست؟ درسته. The cat is on the tree. On the tree.
tree. به درخت میگفتیم. خیلی خوب، حالا که به اینجا رسیدیم اینها رو ببینیم که کاملا یاد گرفتیم. بازم اگه دوست دارید تمرین کنید از بچهای خونتون، از دوستای کلاستون بپرسید ببینید اونا چند سالشونه. با چه جمله‌ای؟ How old are you? How old are you? و اگه ازشون بخواید بپرسید کجا زندگی میکنن چی میگید؟ Where do you live? Where do you live? کجا زندگی میکنی؟ پس به این ترتیب میتونیم اینها رو یاد بگیریم. این درس رو هم تموم میکنم. اگر همه چیز رو خوب یاد گرفتید بریم سر وقت درس بعدی.